امت محمد امت خیر، شر رو از خودتون دور بکنید تا برکت نازل بشه. امت محمد امت واحده، ان هذه امتکم امتا واحده. اختلاف نکنید. تو روش دعوت اشکال نداره، اما دور خودتون خط نکشید. یکی میگه من تبلیغی ام، یکی میگه من سلفی ام، یکی میگه اخوانی ام، یکی من صوفی ام، یکی من فلانم. و من احسن قولا ممن دعا الى الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. محرم و نامحرم ایجاد نکنید، به هم دیگه رحم بکنید. این اختلاف‌های کوچک کوچک رو بزرگ نکنید. بذار از همدیگه استفاده ببرید. من از برکات شما، شما از برکاتی که خدا به من داده، از همدیگه حسنات کسب بکنید. انسان مؤمن وظیفشه که از حسناتی که خدا بهش داده به برادرش بده، نصیحتش بکنه، خدمتش بکنه، احسانش بکنه، یه چیزی یادش بده، کمکش بکنه، اونم دعای خیرش بکنه. یرحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء. به کسی که در روی زمین رحم بکنید تا اون کسی که در آسمان شما رو رحم بکنه. و سوم این که این امت وسط اعتدال و کذالک جعلناکم امتا وسطا. اینا اوصاف پایداری و موندگاریه. از حوصله همه شما تشکر میکنم. این خودم خجالت میکشم این بزرگواری رو دوباره ادامه بدم. امشب خیلی خوشحالم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن اگر کسی رو به خاطر خدا دوست دارید حتما بهش بگو، در گوشش بگو تا بدونی، تو دلت نگه ندار. انی احبکم فی الله. من شما رو به خاطر خدا دوست دارم. جوابش چیه؟ اگر مسلمانی به شما گفت انی احبک فی الله، جوابش اینه لقد احبک الذی احببتنی فیه. همینطوری که وقتی گفتی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، جوابش و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اگر کسی گفت تو رو به خاطر خدا دوست دارم، جوابش اینه